مصرعشون رو من شنیدم که از ازل تا به ابد قسمت من ایران است. من هم در جواب ایشون این شعر رو گفتم: زده ام فالی و صد شکر که فالم نیک است، از ازل تا ابد ایران وطن تاجیک است. عشق پاکیست مرا نیز به تاجیکستان، دو وطن دارم و این مستحق تبریک است. مثل شمسیم و قمر طالع ما نورانی است، همه آفاق اگر روشن اگر تاریک است. روز وصل است بیا رقص کنان دف بزنیم، گرچه دوریم به ظاهر دلمان نزدیک است. ریشه مان هرچه ستبر است چو بازوی یلان، مثل ابروی بتان فاصله مان باریک است. حامی وحدت ما ایزد پاک است، اگر اهرمن در صدد تفرقه و تفکیک است. ببر ای باد صبا مژده به فرخار و خجند، ببر ای باد صبا مژده به فرخار و خجند. زده ام فالی و صد شکر که فالم نیک است. تشکر، سلامت زنده باشید. باشید.